درمان خانگی سرفه در کشورهای مختلف. ایران. درمان سرفه‌های خشک. 1. جویدن مغز بادام خام یا مصرف روغن آن. 2. نوشیدن شیر گرم. 3. مصرف کره حیوانی. 4. مصرف تخم مرغ عسلی. 5. لعاب بهدانه. 6. دمنوش عناب. 7. مصرف ماء الشعیر. 8. خوردن سوپ جو. درمان سرفه‌های خلطدار. 1. جرعه نوشیدن آب داغ. 2. دمنوش آویشن. 3. مصرف مداوم عسلاب. 4. جویدن مغز بادام شیرین. 5. نخودآب به همراه دارچین و شوید. جمهوری آذربایجان. 1 قاشق غذاخوری عسل و نصف لیمو ترش را به 1 لیوان آب ولرم اضافه کرده و جرعه بنوشید. 2 قاشق عسل به همراه 1 قاشق پودر فلفل سیاه تازه را به 1 فنجان آب ولرم اضافه کرده و بنوشید. 3 حب سیر را در 1 لیوان آب جوش رنده کرده و بعد از صاف کردن جرعه بنوشید. 4 جهت رفع سرفه‌های شبانه یا از دمنوش زعفران استفاده نمایید و یا اینکه 1 هویج را خرد کرده و تفت دهید و با 1 قاشق عسل ترکیب نموده و استفاده نمایید. 5 فلفل سیاه نصف قاشق، زنجبیل 3 قاشق، عسل 1 قاشق، سرکه طبیعی 1 قاشق، آب 2 قاشق. مواد را ترکیب کرده و هر بار مقداری در آب گرم حل کرده و بنوشید. 6 استفاده از اسانس خالص اوکالیپتوس یا نعنا فلفلی در دستگاه بخور. ارمنستان. 1 دمنوش میوه رز. 2 دمنوش زغالخته. 3 دمنوش مریم گلی. 4 دمنوش دم اسب. 5 دمنوش بابونه. 6 دمنوش بارهنگ. 7 ترکیب توت خشک و گندم سیاه آبپز و عسل روزی 3 مرتبه. 8 شیر داغ به همراه عسل. اندونزی. 1 دمنوش ریشه شیرین بیان. 2 استفاده از ترکیب زردچوبه و شیر داغ. 3 مصرف روزانه 60 گرم آناناس. 4 مصرف غذاهای پروبیوتیک. این غذاها مستقیما سرفه را برطرف نمی کنند، بلکه با متعادل کردن باکتری های معده از رفلاکس معده و سرفه های خشک جلوگیری می کنند. تاجیکستان. 1 برای مقابله با سرفه‌های خلطدار چند مخروط کاج سبز و ناشکفته را از وسط نصف کرده و در 1 لیوان شیر بجوشانید و بعد از صاف کردن چند بار طی روز استفاده نمایید.
یا از مربای این مخروط‌ها استفاده کنید. 2. داخل یک تربچه سیاه را گود کرده و داخل آن کمی عسل بریزید و روی آن را ببندید. بعد از 4 ساعت محلول داخل حفره آماده می شود و آن را طی چند بار بنوشید. به خصوص برای خانم‌های باردار قابل استفاده است. 3. استفاده از کره کاکائوی خالص به خصوص برای خانم‌های باردار قابل استفاده است. چین. 1. مقداری شکر سفید را با یک تخم مرغ مخلوط کرده و با کمی روغن بادام شیرین آن را بخارپز کنید و روزی 2-3 مرتبه استفاده نمایید. 2. 10 گرم قارچ شیتاکه را با یک تخم اردک و کمی نبات و آب بخارپز نموده و استفاده نمایید. 3. ترکیبی از گردو، کنجد خام، زنجبیل و شکر قهوه‌ای را به صورت خمیر درآورده و استفاده نمایید. 4. از ترکیب قارچ شیتاکه و گلابی و شکر سوپ درست کنید و روزی چند بار استفاده نمایید. 5. جهت رفع سرفه‌های شبانه چند تربچه سفید را آبپز کرده و آب آن را قبل از خواب میل نمایید. 6. آب کدو تنبل پخته رفع کننده سرفه است. 7. دمنوش جینگو بیلوبا به همراه نبات قبل از خواب. 8. مصرف جوشانده کاکل ذرت به همراه پوست پرتقال روزی 2 مرتبه. 9. مصرف گلابی بخارپز شده به همراه نبات. 10. دمنوش ترکیبی شامل مغز بادام زمینی، جینگو بیلوبا، زنبق و جینسینگ به همراه مقداری نبات. 11. قرار دادن چند حبه سیر رنده شده در کف پاها. هندوستان. 1. چند عدد بادام را خیس کرده با کمی کره و شکر خمیر کنید و روزی 2 بار استفاده نمایید. 2. از زنجبیل و ریحان تازه و عسل حب درست کنید و روزی 3 مرتبه استفاده نمایید. 3. 1 قاشق پودر زردچوبه و پودر هل را به 1 لیوان آب گرم اضافه نمایید و روزانه 2 بار میل کنید. دوستان عزیزم، از اینکه با ما همراه بودید بسیار ممنونم. روز و روزگار خوش.